سلام، وقت بخیر. من یک اپلیکیشن بلیزوری اینجا دارم که یک دکمه اینجا داره. هر موقع اینو بزنم یک تسک خیلی سنگینی شروع میکنه به کار. من قبل از اینکه این دکمه رو بزنم یه داپلیکیت میزنم، توی تب اول این تسک رو استارت میزنم. ببین hard work not started. وقتی که میزنم اینجا شروع شده و همونطور که اینجا رو میبینید شروع کرد به رمم پر شدن. الان حدود 700 مگرم رفت بالا، دوباره رفت بالا و اینجا لاگ میداده که این تسک من حدود 10 تا استپ داره. ببینید هر استپ رمم بیشتر داره اضافه میشه. میبینید الان شد 2 گیگ. حالا فرض کنید کاربری که این تب رو استارت کرده، این تسک رو شروع کرده رو تبش رو میبنده. همونطور که میبینید تو این پیج که یک کاربر دیگه هست هیچ تسکی استارت نشده، ولی اون تسکی که کاربر قبلی استارت زده هنوز داره کار میکنه. همونطور که میبینید اینجا استپ 6 رو رفت، رم دوباره داره بیشتر میشه و تا زمانی که این تسک تموم نشه این تسک داره کار میکنه. ما تو این ویدیو میخوایم بگیم که چطور میتونیم اینو مدیریت بکنیم، چطور میتونیم هر موقع کاربر اون پیج رو بست یا منصرف شد این تسک سنگینمون رو هم استاپ بکنیم. خب من اول نشون بدم صفحه‌ام چجوری کار میکنه. این صفحه منه یه دونه بولین ورکینگ داره که اگه ترو باشه یعنی داره تسکم کار میکنه، اگه فالس باشه یعنی کار نمیکنه. استریم رندرینگ داره که بتونه اینها رو تغییر بده. رو حالت سرور ساید رندرینگ، به همین دلیل من از فرم استفاده کردم برای اینکه این دکمه رو بزنه، چون روی حالت سرور ساید رندرینگ تنها ارتباطمون با کاربر از طریق همین ادیت فرم هست. و توی کدش هم اینجا استارت پروسس تسکمون رو استارت میکنه. یک حلقه است که یک فایل سنگین رو هر سری میخونه و توی لیست کلی که توی پیجم هست ذخیره میکنه و از طریق آیلاگر هم لاگ میفته. اگر نمیدونید آیلاگر چیه، ویدیو آیلاگر رو توی دسکریپشن میذارم ببینید. این از این. حالا چی کار بکنیم؟ ما برای اینکه این تسکمون رو استاپ بکنیم، طبیعتا من قبلا توی ویدیو تسک گفتم باید از cancellation token source استفاده بکنیم. اگر نمیدونید چه هست توی ویدیو تسک توی دسکریپشن میذارم ببینید. پس یک cancellation token source اینجا من درست میکنم. cancellation token source یه دونه درست میکنم. درست. تو این cancellation token source یه دونه توکن داره که این توکن رو باید تو همه تسک رو بفرستید و بر اساس اون بیاید تصمیم گیری بکنید. الان اینجا مثلا من 10 تا استپ دارم توی حلقم. قبل از اینکه عملیات هر حلقه هر استپ هم انجام بشه میام cancellation توکن رو چک میکنم. میشه cancellation token is cancel بود یا ریکوستش داده شده بود، از حلقه به پر بیرون و دیگه ادامه نده. اما این برای زمانی هست که این عملیات سنگین اونجا تموم شده باشه و بره استپ بعدی. توی 90% نسخه های اسینکی که خود مایکروسافت طراحی کرده قابلیت پشتیبانی از cancellation توکن وجود داره. یعنی اینجا توی رید لاینزمون یه نسخه اسینک هم داره که داخلش همونطور که میبینید گزینه cancellation توکن هم فعاله و میتونید ازش استفاده بکنید. نکته بعد اینه که این cancellation توکنه و نه cancellation توکن سورس. پس باید توکن این آبجکت رو براش بفرستیم نه خودش رو. پس میشه cancellation token source دات یه چیزی داره به اسم توکن و توکن رو براش میفرستیم و چون حالت async هست await فراموش نشه. خب پس الان ما تسکمون رو حالت cancellation براش گذاشتیم. الان اگر این cancellation token sourceمون بره رو حالت cancel این تسکمون متوقف میشه. اما کجا این عملیات رو انجام بدیم؟ ما از کجا باید این عملیات رو انجام بدیم که عملیات cancellation token صورت بگیره؟ توی تمام آبجکت های دات نتی شما از این راه میتونید استفاده بکنید. تو بحث انتیتی فریمورک و هر جایی که شما یک آبجکتی دارید، یک نیویی داره انجام میشه، از این متد میتونید استفاده بکنید. این پیج هم عملا چون یک آبجکتی داره سمت سرورمون درست میکنه، پس این حالت ما میتونیم استفاده بکنیم. ما یک اینترفیس رو داریم به نام iDisposable.
هر کلاسی رو از این اینترفیس ارث‌بری بکنید یک ایمپلمنتی داره به نام دیسپوز، در اصل یک متد پابلیک void هست و خود سی شارپ هر موقع اون آبجکت خواست نابود بشه این متد رو صدا میزنه. پس بهترین جا برای اینکه ما عملیات کنسلیشن رو حالت کنسل بذاریم این متد هست. پس من پیجم اومدم از iDisposable ارث‌بری کردم که هر موقع این صفحه هوم من خواست دیسپوز بشه یا نابود بشه بیاد این عملیات کنسل رو انجام بده و در نتیجه تسک من بر اساس اون میاد استاپ میشه کارش. پس میشه کنسلش توکن سورس دات کنسل. پس الان تسک من هر موقع هوم من دیسپوز یا نابود بشه اجرا میشه. میریم تستش بکنیم. صفحه رو اجرا میکنم، یه دونه داپلیکیت هم میزنم. درست. خب یه دونه بریک پوینت من اینجا میذارم توی آی دیسپوز، من یه بریک پوینت میذارم و بعدش میرم توی تب اولم و استارت در واقع تسک رو میزنم و الان تسک من استارت شد. اینجا هم لاگش داره میفته، همونطور که میبینید اینجا هم رمم داره پر میشه. درست. همین استپ 0 دیگه. حالا یه 5 ثانیه دیگه استپ 1 رو تا به بالا. حالا من این تب رو میبندم، این تبی که در از تسکم استارت کرده رو میبندم. درست. بستمش. ببینید تب بسته شده. درسته، ولی تسک من هنوز داره ران میشه و اینجا ببینید رمم داره هنوز پر میشه. پس یه جای کارم داره میلنگه، یه اشتباهی دارم. من اینجا بریک پوینت زده بودم. درسته، ولی اینجا نیومد. چرا نیومد؟ در اصل بلیزر تشخیص نداد که این صفحه داره بسته میشه و در نتیجه این آبجکت هوم من رو هم در واقع دیسپوزش عملیاتش رو انجام نمیده. چرا تشخیص نمیده؟ چون ما رو حالت سرور ساید رندرینگ هستیم. توی حالت سرور ساید رندرینگ چون یک حالت یک طرفه هست، در نتیجه ما با کاربر هیچ در واقع اینتراکتیوی نداریم، در نتیجه نمیتونه تشخیص بده. بنابراین اولین کاری که ما باید بکنیم برای حل این مشکل اینه که این پیجمون رو ببریم رو حالت اینتراکتیو سرور. چرا؟ چون رو حالت اینتراکتیو سرور یک ایجنت سیگنال آر سمت کلاینتمون داریم و هر موقع این تب بسته بشه اون سیگنال آر ما سیگنال برای سرور میفرسته که میگه آقا این پیج بسته شد و در نتیجه عملیاتمون به درستی انجام میشه. من قبلا توی ویدیو دات نت 8 بلیزر اینا رو گفتم، تو دسکریپشن میتونید ببینید که چطور میتونیم اینتراکتیو سرور رو توی بلیزرمون فعال بکنیم. اینجا توی سرویسش میذاریم، توی میدل ویرش هم میذاریم. الان حالت اینتراکتیو سرور توی بلیزرمون فعال شد. حالا میریم پیجمون رو میگیم که به این حالت رندر شه. خب دیگه قاعدتا استریمینگ رندرینگ نیاز نداریم و اینجا میگیم رندر مودمون رو بذاره روی حالت اینتراکتیو سرور. وقتی این روی حالت هستن دیگه به فرم هم نیازی نداریم. پس دکمه‌مو میارم خارج فرم و اینجا آن کلیکش رو به این شکل میذارم و دیگه به فرم هم نیازی ندارم. حالا چون توش خالیه زیاد مهم نیست. میریم یک بار دیگه تستش میکنیم. ببینید یک بار قبل از اینکه پیجمون بالا بیاد، در از تو لول اینیشیالایز کردن یا رندر کردن کامپوننت ها یک بار دیسپوز صدا داده میشه. چرا؟ چون معمولا توی بلیزر کامپوننت ها دو مرحله ای میان در اصل ساخته میشن. برای همین یک بار اون موقعی که داره پیجمون میاد بالا، یک بار اون توی سرورمون یک بار ساخته میشه نابود میشه، در اصل برای همین دیسپوز صدا داده میشه و سری دوم میاد بالا و به کاربر نمایش داده میشه. اوکی، برای همین اینجا الان ما نگاه کردیم. الان من اگه یه تب دیگه باز بکنم طبیعتا این دیسپوز برای تب دوم هم یک بار اجرا میشه. من الان داپلیکیت رو میذارم، ببین یک بار دیگه این دیسپوز دیگه برای تب دومه. تب اول چون یک بار ساخته شد دیگه اجرا نمیشه. الان تب دوم هستیم. حالا میام تو تب اول، اینجا هم که لاگم داره میفته و تسکم رو استارت میکنم. تسکم استارت شد، اینجا لاگش داره میفته. اینجا هم همونطور که می‌بینید رمم داره همینجوری پر میشه و تسکم در حال اجراست. حالا میام تب اول رو میبندم. این تب اول، به محض اینکه تب اول رو بستم دیسپوزش اجرا شد. وقتی که اجرا میشه خب طبیعتا
من اینجا میذارم اگه اکسپشنی هم زد این تیکشو زدم که همه اکسپشنشو بده. اجرا شد و کنسلیشن توکنمون اجرا میشه و تسکمون متوقف میشه. ولی وقتی هر متدی کنسلیشن توکن میگیره، هر موقع این کنسلیشن توکن ترو بشه، یعنی قرار باشه کنسل بشه اون تسکمون، یه اکسپشن برای ما تولید میکنه. معمولا دات نتی ها اینجوری کار میکنن، یه اکسپشن تولید میکنن. چه اکسپشنی؟ اکسپشن اپریشن کنسل اکسپشن. یعنی هر موقع این اکسپشن جنریت شد، یعنی کنسلیشن توکن صدا زده شده. پس چه برای اینکه کارمون تمیزتر و کاملتر باشه، این رو هم باید تو ترای کش بذاریم که اپریشن کنسل. پس میشه ترای کش میذاریم، اینجا اکسپشن رو میذاریم اپریشن کانسلیشن اکسپشن، چون شاید یه اکسپشن دیگه هم قرار بشه تولید شه دیگه. خب ما اونو که باید بدونیم چیه. و بعد من اینا رو میذارم داخل این ترایمون. من توی اپریشن کنسلمون یه دونه لاگ میندازم که بدونیم که قطعا کنسل میشه. اینفورمیشن اپریشن کنسلد، بدونیم کنسل شده و اینجا هم که کنسل صدا زده میشه. میریم تستش میکنیم. یه تب دیگه باز میکنم، اینجا استارت میکنیم، اینجا هارد ورک استارت، رم داره پر میشه. حالا عملیات کنسل، من تب رو میبندم. ببینید اپریشن کنسل صدا داره شد و تسک من بسته شد، دیگه تسک من کار نمیکنه و در نتیجه با همراه با کاربر که سفر رو بست، منم اون تسکم رو بستم. اما توی دیسپوزبل ما یه دونه دیگه داریم، آی اس دیسپوزبل، یعنی شما هم میتونید از دیسپوزبل و هم آی اسینک، یعنی اینجا میتونید بگید آی اسینک دیسپوزبل. این هم یه متد تسکیتور داره. اگر تسکتون یا مثلا عملیات کنسلتون خیلی طول میکشید یا عملیات اسینکی بود، قطعا توی این بزنید. این هم عملکردش عین همین دیسپوز بالایی هست. نکته بعدی و آخر هم اینه که اون رمی که پر شده توسط اون تسک، شاید آنی و همون لحظه که شما کنسل میکنید و پیج بسته میشه خالی نمیشه و این دسته یک انجینی هست توی دادت به نام گاربیج کالکشن و اون خودش هر موقع صلاح بدونه اونو خالی میکنه. شما نگران اون قضیه و پر شدن رمه نباشید، هر جا رم کم باشه خودمون گاربیج کالکشن میاد مدیریت میکنه و رم رو خالی میکنه. فقط مهم اینه که اون تسکه دیگه حالت فعال نداشته باشه تا گاربیج کالکشن اینو متوجه بشه و سر فرصت اون عملیات خالی سازی رم رو انجام بده. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.